سلام دوستای خوبم، وقتتون بخیر. علی هستم با یک ویدیو دیگه در خدمت شما. من بلیت 49 یورویی رو از سایت کافاوبه که یک شرکت حمل و نقل در کلن هست خریداری کردم و این بلیت به صورت کارت برای من ارسال شده. خیلی از شماها دوست داشتید که این بلیت رو به صورت کارتی داشته باشید، بنابراین تصمیم گرفتم که این ویدیو رو تهیه کنم و به شما هم توضیح بدم که چطور میتونید از این شرکت بلیت رو خریداری کنید که به صورت کارتی هم این بلیت برای شما پست بشه. و لازم ذکر هست که فرقی نمیکنه شما کجای آلمان زندگی کنید. درسته که کافاوبه مال کلن هست، اما شما میتونید در هر جای آلمان هم که هستید این تیکت رو از این شرکت سفارش بدید و کارتش رو دریافت کنید و در سراسر آلمان هم میتونید از این بلیت استفاده کنید. و همونطور که خیلیاتون میدونید، من قبلا ویدیوهایی رو در رابطه با بلیت 49 یورویی توی کانال یوتیوب قرار دادم. اگه مایل باشید میتونید لینک اونها رو هم که در قسمت توضیحات زیر ویدیو گذاشتم ببینید و روشون که کلیک کنید اون ویدیوها رو هم میتونید تماشا کنید. اون ویدیوها یکیش این بود که چطور میشه این بلیت رو از سایت دویچه بان خریداری کرد و بعد چطور میشه این بلیتی رو که از سایت دویچه بان خریدیم کنسل کنیم، و همچنین یک ویدیو پاسخ به سوالات در رابطه با بلیت 49 یورویی هست. اطلاعات مفیدی رو از اون ویدیو احتمالاً بتونید به دست بیارید. و ویدیوی دیگه هم در رابطه با خرید این بلیت از طریق نرم افزار دویچلند تیکت هستش که نرم افزار مخصوص بلیت 49 یورویی طراحی شده و توی اون نرم افزار این قابلیت وجود داره که میتونید از طریق پیپال و یا مسترکارت هم خریدتون رو انجام بدید. و اما در رابطه با خرید بلیت 49 یورویی از سایت کافاوبه که کارت هم برای شما ارسال میکنه، این یه نکته کوچیک رو تذکر بدم که شما اگر از طریق سایت کافاوبه خرید کنید، کارت این بلیت براتون ارسال میشه. همونطوری که من توی این ویدیو توضیح میدم باید مراحل رو پیش ببرید، ولی اگر از نرم افزار مثلا کافاوبه استفاده کنید، کافاوبه اپ، اون موقع دیگه فقط نسخه دیجیتال کارت رو خواهید داشت. همچنین برای کسانی که توی کلن هستن و این تیکت رو خریداری میکنن، فوایدی هم وجود داره. مثلا میتونن از دوچرخه های کافاوبه که در سطح شهر هست برای 30 دقیقه به صورت رایگان استفاده کنن، میتونن از دوچرخه هایی که میشه داخلش یک قسمتی داره که بار گذاشت و همچنین دوتا بچه رو میشه تو اون بخش سوار کرد که بهشون میگن لاستنقاد، که الان عکسش رو در تصویر میبینید، میتونید از این دوچرخه ها هم هفته یک بار برای 90 دقیقه به صورت رایگان استفاده کنید. و همچنین ماشین هایی هم برای اجاره در سطح شهر هست که متعلق به یک شرکتی به نام کومبیو اگر اشتباه نکنم و اسمش رو درست خونده باشم، حالا اسمش رو اینجا نوشتم، خودتون شاید بهتر بدونید چطور خونده میشه. ماشین هایی هستن به صورت کارشیرینگ در سطح شهر کلن دیده میشن و میشه از این ماشین ها هم اگر میخواید به صورت اجاره ای استفاده کنید با 10% تخفیف استفاده کنید. و 30 یورو هم که هزینه اولیه ثبت نام توی نرم افزار مخصوص این اتومبیل ها هست، اون 30 یورو اولیه هم دیگه لازم نیست که پرداخت بکنید. حالا این فوایدی که گفتم به درد کسایی که در جاهای دیگه آلمان زندگی میکنن شاید نخوره، ولی بچه‌هایی که تو کلن هستن براشون مفیده. ولی به این نکته توجه کنید، این فواید رو فقط در صورتی میتونید داشته باشید که این بلیت 49 یورویی رو به صورت کارتی دریافت کنید. اگر به صورت دیجیتال باشه، این فواید رو در شهر کلن هم نخواهید داشت. مطلب بعدی که میخوام بهش بپردازم اینه که این ویدیو فهرست داره و فهرستش رو شما میتونید در قسمت توضیحات زیر ویدیو ببینید و روی هر بخشی که کلیک بکنید مستقیم به همون بخش ویدیو انتقال پیدا میکنید و میتونید اون رو ببینید. از جمله مسائلی که مثلا میتونید توی فهرست ببینید و شاید براتون جالب باشه این هست که اگر این بلیت کارتی رو گم کردیم باید چه کار کنیم، و اینکه اگر خواستیم این بلیت رو کنسل کنیم باید چه کار بکنیم، و همچنین اون فوایدی که توضیح دادم اونها رو به چه شکلی میشه ثبت نام کرد و از اونها استفاده کرد. خب من قبلا روش‌های دیگه‌ای هم برای خرید بلیت 49 یورویی توی کانال یوتیوب گذاشتم، ولی واقعا باید بگم که روش خرید از سایت کافاوبه خیلی روش خوب و کاملی هست. این شرکت واقعا به خوبی به همه جزئیات دقت کرده و وقتی شما توی سایتشون می‌خواید این بلیت رو بخرید، مثلا می‌بینید که حتی برای کسانی که ساکن یک کشور دیگه غیر از آلمان هستن، مثلا یک کسی به صورت توریستی اومده آلمان از یک کشور دیگه‌ای و میخواد اینجا این بلیت 49 یورویی رو خریداری بکنه، هم حتی این قابلیت قرار داده شده. میتونه آدرس محل سکونتش رو همون کشوری که درش واقعا زندگی میکنه بنویسه، اسم اون کشورها توی لیست هست، البته متاسفانه اسم ایران داخلش نبود، و بعد میتونه یک حساب بانکی بده که از اون حساب اگر
اون حساب در اروپا هست و واحد پولیش یورو هست، میتونه اون حساب رو بده و پول این بلیت از اون حساب کسر خواهد شد. همچنین توی این نرم افزار پیش بینی شده که اگر شما خواستید با حساب بانکی خودتون برای دیگران این بلیت رو بخرید، میتونید به راحتی این کار رو انجام بدید. توی این ویدیو به این موضوع میپردازیم و اون رو خواهید دید. و همچنین اگر که برای خودتون میخواید این بلیت رو بخرید اما حساب بانکی ندارید، حساب بانکی شخص دیگر رو میخواید بدید، حتی این امکان هم توی این نرم افزار پیش بینی شده. و یه نکته خوب دیگه هم که داره این هست که لازم نیست حتما تا دهم ماه کندیگونگ بکنید، بلکه تا پایان ماه فرصت برای کندیگونگ رو دارید. همونطور که میدونید مثلا اگر از سایت دویچه بان خرید کرده باشید، شما باید تا دهم این ماه کندیگونگتون رو برای شروع ماه جدید انجام داده باشید و الا ماه جدید دیگه اتوماتیک بلیتتون تمدید میشه. اما اگر از سایت کافه‌او خرید بکنید، شما فرصت دارید تا پایان این ماه هم کنسل بکنید و از شروع ماه جدید دیگه تیکتتون کنسل شده هست و پولی از شما کسر نمیکنه. البته این اطلاعاتی که دارم میدم اطلاعات تا این لحظه هست، اگه بعدن قوانینشون عوض بشه خب دیگه ممکن هست تغییراتی اتفاق بیفته که من توی این ویدیو نمیتونم به اونها بپردازم، ولی فعلا وضعیت به این شکل هست. خب دیگه من زیاد صحبت نکنم که ویدیو طولانی نشه، فقط یه نکته رو بگم که چون اگر از سایت کافه‌او خرید کنید، قرار هست براتون این کارت بلیت 49 یورویی رو ارسال بکنه، بنابراین شما نمیتونید این بلیت رو بخرید بگید از همین امروز میخوام ازش استفاده کنم. فقط شما میتونید برای شروع ماه جدید این تیکت رو به صورت کارتی خریداری بکنید. اما اگر که شما بخواید بلیت رو وقتی میخرید از همین امروز هم ازش استفاده کنید، دیگه اون موقع باید برید یا از سایت دویچه بان بخرید و یا مستقیم از دفاتر دویچه بان توی بانهوف ها خریداری کنید، که خب البته توی اون روش ها دیگه این بلیت رو به صورت کارتی نمیتونید داشته باشید. خب توضیحات فکر میکنم تا اینجا کافی بود. توضیحات بعدی رو در لابلای ویدیو و در آخر ویدیو باز دوباره میام و خدمتتون عرض میکنم. حالا با هم دیگه میریم در سایت کافه‌او تا مراحل خرید این بلیت رو قدم به قدم با هم دیگه تماشا کنیم. خب الان من میرم داخل اینترنت و وارد سایت کافه‌او میشیم. آدرسش kafeobe.coln هست. کلن رو به صورت K-O-E باید بنویسید و نه با O املاوت. وارد سایت که میشید در همون صفحه اول دویچلند تیکت رو قرار داده و میتونیم با کلیک روی گزینه هیا بشتلن سفارشمون رو انجام بدیم. اما اگر تو این صفحه هم پیداش نکردید، میتونیم روی منوی بالای صفحه روی این ستا خط کلیک بکنیم و بعد با کلیک روی این قسمت که نوشته تیکت گزینه دویچلند تیکت رو میبینیم و بعد میتونیم روش کلیک کنیم و وارد صفحه ای میشه که برای خرید تیکت 49 یورویی هست. حالا من برمیگردم به صفحه قبلی که همون صفحه اولیه سایت هست و روی گزینه هیا بشتلن کلیک میکنم که از اینجا مراحل رو با هم دیگه ببینیم. روی گزینه یتست دی چیپ کارت بشتلن کلیک میکنیم. مقداری پایین تر میام. در این قسمت تعیین میکنیم که از کی میخوایم بلیت 49 یورویمون اعتبارش شروع بشه. الانی که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم 9/5 هست و میبینیم که توی این گزینه ها امکان این که ما بتونیم برج 5 رو انتخاب کنیم وجود نداره و من میتونم زودترین تاریخی رو که انتخاب کنم 1/6 هست. علتش اینه که اینا میخوان برای من این کارت رو پست کنن و اینطور نیست که فقط نسخه دیجیتال باشه و این یه مقداری طول میکشه. به خاطر همین شاید هستش که از 1/ماه از ماه بعد، یعنی این امکان هست که بتونید انتخاب کنید. خب من میخوام از 1/6 بلیتم اعتبار داشته باشه، بنابراین این گزینه رو انتخاب میکنم. مقداری که پایین تر بیایم ازمون میخواد که اطلاعات شخصیمون رو بنویسیم. این گزینه اول تیتل خیلی هم مهم نیست، بعضیا ممکنه دوست دارن عنوان تحصیلیشون دکتر پروفسور اینها هم نوشته بشه، میتونن بنویسن. چیزی که مهمه فورنامه هست و اسم کوچکتون رو مینویسید، ناخنام فامیلیتون رو و گشلشت یعنی جنسیتتون روش که کلیک بکنیم، منلیش یعنی آقا، وایبلیش یعنی خانم و دیورس یعنی کسی که جنسیت مشخصی برای خودش نمیخواد تعیین بکنه به عنوان آقا یا خانم. این ویدیو رو که من دارم ضبط میکنم در حقیقت یه تیکت خانومم داره خریداری میکنه از کافه‌او و من دارم مراحلش رو برای شما ضبط میکنم که ببینیم چجوری هستش. و به خاطر همین اینجا همه مشخصاتی که داریم وارد میکنیم مشخصات همسر من هست. گزینه وایبلیش رو انتخاب میکنم یعنی خانوم. در اینجا تاریخ تولد رو مینویسید.
اینجا که میخواییم تاریخ تولد رو انتخاب کنیم، من واردش میشم، چون وارد کردن این تاریخ تولد یه مقدار پیچیدگی داره. شما وقتی روش کلیک میکنید یه همچین تقویمی باز میشه، نمیتونید خودتون بنویسید چند چند چند، باید اینجا انتخاب کنید. و حالا مثلا اگر شما متولد سال 1980 هستید، برای که سال 1980 رو پیدا کنید باید بیاید روی این قسمت که نوشته 2005 کلیک بکنید و بعد لیست سالها باز میشه اینجا. شما میتونید بالا پایینش کنید و سال 1984 رو مثلا خیلی راحت در اینجا پیدا کنید. و روش که کلیک بکنیم، الان سال در اینجا شد 1984. حالا ماهش مهم هست، ماه رو میتونید با کلیک روی این قسمت و یا روی این قسمت به جلو یا عقب ببرید. مثلا برمیگردیم عقبتر، آپریل، مارس و به این ترتیب. روزش رو هم دیگه بعد میتونید با کلیک روی این قسمت هر روزی که هست انتخاب بکنید. مثلا کلیک میکنیم روی مثلا 15 و در نهایت وقتی که انتخابتون کامل انجام شد، در اینجا روی گزینه فستلگن کلیک میکنید، تاریخی که وارد کردید انتخاب میشه و اون موقع اون تاریخ در اینجا نوشته میشه. مقداری پایین تر میام، کد پستی شهری که داخلش هستید، اسم شهری که داخلش هستید. این گزینه هم اختیاریه، لزومی نداره چیزی توش بنویسیم، ولی این گزینه ون هافت بای یک امکان خوبی رو فراهم میکنه برای کسانی که در یک جایی دارن زندگی میکنن اما توی اون آدرس هنوز ملده نشدن و آدرسشون توی اداره مربوطه‌ای که باید برن و ثبت کنن ثبت نشده. روی صندوق پستی جایی هم که دارن زندگی میکنن، مثلا پیش یک دوستی، فامیلی جایی هستن، روی اون صندوق پستی اون خونه هم اسم و فامیلشون نوشته نشده، بلکه اسم و فامیل یه شخص دیگه ای روی اون صندوق پستی هست. در این صورت میتونن توی خونه ون هافت بای اسم و فامیل اون شخصی که دارن پیشش زندگی میکنن رو بنویسن. اون موقع پستچی که نامه ای برای شما میاره، این نامه رو میندازه توی همون صندوق پستی شخصی که اسم و فامیلش رو توی این خونه ون هافت بای نوشتید. اسم خیابانی که توش زندگی میکنید، شماره پلاک خونه، این هم مهم نیست، کشور هم که خودش آلمان انتخاب شده. و البته جالبه که وقتی روش کلیک میکنیم اسم کشورهای زیادی رو داره، البته ایران داخلش نیست ولی خب میبینید که مثلا عراق داخلش هست. حالا چرا کشورهای مختلف اینجا هستن؟ به این معنی هست که حتی اگر یک کسی به عنوان توریست هم میاد از یک کشور دیگه، بتونه آدرس محل زندگیش تو اون کشور رو بنویسه و این بلیط رو هم بتونه خریداری کنه. ولی خب به هر حال ما دویچلند رو میذاریم بمونه. پایین تر میاییم، شماره تلفن منزل الزامی نیست، میتونید ننویسید. شماره موبایلتون باز هم الزامی نیست، ولی خب من معمولا شماره موبایلم رو همیشه میدم. ولی خب آدرس ایمیل ضروری هست، حتما باید وارد کنیم. خب الان ما در این قسمت بالا مشخصات یک شخصی رو نوشتیم دیگه. خب حالا در این قسمت پایین میگه که آیا همون شخصی که اون بالا مشخصاتش داده شد، آیا همون شخص کسی هست که از این تیکت هم میخواد استفاده کنه؟ اگر همون شخص کسی هست که این تیکت رو هم میخواد استفاده کنه، گزینه ایش بین در تیکت بنوتسا، من کسی هستم که از این تیکت استفاده میکنم رو تیک میزنید، یعنی روش کلیک میکنید که قرمز رنگ میشه و انتخاب میشه. الان هم خودش قرمز رنگ هست به صورت پیش‌فرض. ولی اگر این تیکت رو یک شخص دیگه ای میخواد استفاده کنه، شما اومدید ثبت نام کردید توی این سایت ولی تیکت رو برای خودتون نمیخواید بخرید، برای یک شخص دیگه ای میخواید بخرید، اون موقع روی گزینه ایش بین نیشت در تیکت بنوتسا کلیک میکنید. و وقتی که روش کلیک بکنیم گزینه های دیگه ای باز میشه که در اینجا باید مشخصات اون شخصی که میخواد از این تیکت استفاده کنه رو باید بدید، اسمش و آدرسش و اینها رو. و خب چون این تیکت رو من گفتم که برای خانمم داریم خریداری میکنیم، ولی در این قسمت های بالا من مشخصات همسرم رو دادم، یعنی ایشون داره ثبت نام میکنه توی این سایت، پس گزینه ایش بین در تیکت بنوتسا رو هم ایشون تیک میزنه و دیگه ازمون نمیخواد مشخصات شخصی که از تیکت میخواد استفاده کنه رو بدیم، چون در قسمت بالا این مشخصات رو داده بودیم. و مقداری که پایین تر بیایم، اینجا تعیین میکنیم که از حساب بانکی شخصی که میخواد این 49 یورو پرداخت بشه، آیا خود ما صاحب اون حساب هستیم یا اینکه نه ما صاحب اون حساب نیستیم و این حساب مال یک شخص دیگه هست. اگر خودمون صاحب اون حسابیم، ایش بین کنتو این هوا رو میزنیم، یعنی من صاحب حساب هستم. ولی اگر خودمون صاحب حساب نیستیم، گزینه ایش بین نیشت کنتو این هوا رو روش کلیک میکنیم تا
قرمز رنگ بشه. و چون خانم من نمیخواد با حساب بانکی خودش پرداخت کنه، بلکه با حساب بانکی من میخواد این پرداخت صورت بگیره، ما روی گزینه ایش می نیشت کنتو این هوا کلیک میکنیم و بعد در اینجا از ما میخواد که مشخصات اون شخصی که حساب بانکی به نامش هست رو وارد کنیم، اسم و فامیلی و آدرس و مقداری که پایین تر بیایم. اینجا آدرس ایمیلی هم که خواسته، آدرس ایمیل صاحب حساب منظورش هست و اینجا هم ایبان و بیک و اینکه در کدوم بانک حساب وجود داره. و اما اگر که شما با حساب بانکی خودتون دارید این تیکت رو می‌خرید و نه با حساب بانکی شخص دیگه، خب همونطور که گفتم گزینه ایش بین کنتو این هوا رو تیک می‌زنید، یعنی روش کلیک می‌کنید و اون موقع دیگه نمی‌خواد مشخصات صاحب حساب وارد کنید، چون مشخصات خودتون هست که قبلا دادید و فقط ازتون می‌خواد که شماره ایبان، بیک و اون بانکی که توش حساب دارید رو بدید. پس دوستان ببینید، این چند تا گزینه‌ای که تو این محدوده هست به شما خیلی امکان انتخاب گزینه‌های مختلفی رو میده. خب بعد که اینها رو هم بالاخره هر جوری که بر اساس شرایطتون هست انتخاب کردیم، پایین‌تر که بیایم یه گزینه هست که باید حتما این رو تیک بزنیم و بعد پایین‌تر که بیایم روی گزینه وایتات سور اوبازیشت باید کلیک کنیم. در این صفحه یک سوزامن فسونگ، یعنی یک جمع‌بندی به ما ارائه میده از همه اطلاعاتی که وارد کرده بودیم تا اینکه ما بخونیمشون و تایید کنیم اگر جایش اشتباه باشه بتونیم اصلاحش کنیم. حالا اگر دیدید یه گزینه‌ای در اینجا اشتباه هست و خواستید اصلاحش بکنید، باید با اون دکمه‌ای که میتونید برگردید به صفحه قبل، برگردید توی صفحه قبلی. من یه بار برمیگردم و این همون صفحه‌ای هست که توش اطلاعات رو داده بودیم. میتونید اونها رو اینجا هر کدومش خواستید عوض کنید، ولی همونطوری که میبینید این گزینه وایت ات سور اوبازیشت الان حالت فعال پررنگ نداره. روش اگه کلیک کنید هیچ اتفاقی نمیفته که برگردیم به صفحه بعدی. برای اینکه بتونید به صفحه بعدی برگردید، بیایید کامل بالای صفحه و بعد اینجا روی این علامت سه تا نقطه کلیک بکنید که این علامت فلش ظاهر بشه، که شما رو وقتی روش کلیک کنید شما رو میاره توی صفحه بعد که همون صفحه سوزامن فسونگ و این جمع‌بندی هستش. خب من توی این صفحه جمع‌بندی پایین میام، همه اینا رو یه بار میخونم ببینم درسته یا نه. خب همه چیز درست بود و فقط اینجا چند تا گزینه دیگه هم هست که بعضیاش رو باید حتما تیک بزنیم، بعضیاش هم اختیاریه. این بخشی که مربوط به داتن شوتس هست، این اختیاریه، لازم نیست که شما هیچ کدوم از این گزینه ها رو تیک بزنید، ولی اگه دوست داشتیدم میتونید تیک بزنید. خب منم هیچ کدوم از این گزینه های اختیاری رو تیک نمیزنم و مقداری پایین تر بیایم و اینجا یک مطلب خیلی مهمی رو اشاره کرده و اون این هست که الان از طریق ایمیل یک لینکی رو میفرسته به آدرس ایمیل شخصی که توی این سایت ثبت نام کرده و این تیکت رو خریداری کرده. و همچنین اگر شماره حساب مال یک شخص دیگه‌ای بوده و شماره حساب شخص دیگه‌ای رو دارید و آدرس ایمیل اون رو هم خب باید میدادیم، به ایمیل اون شخص هم این لینک ارسال میشه. حد اکثر 24 ساعت وقت دارید که برید داخل اون ایمیل و روی لینکی که هست کلیک کنید تا اینکه اون تایید بشه و اون موقع هستش که قرارداد خرید بلیت ما نهایی و قطعی میشه. و این لینک کلن 24 ساعت هم بیشتر اعتبار نداره. اگر توی این 24 ساعت نرید و روش کلیک نکنید باطل میشه. همه این کارها رو باید بیاید دوباره از اول انجام بدید ثبت نامتون رو. خب و مقداری پایین تر میام، این دوتا گزینه الزامی هست، همونطوری که میبینید ستاره داره و اینها رو باید حتما تیک بزنیم. و در نهایت روی این گزینه قرمز رنگ پایین کستن فریش دیگه بشته لونگ فور به هایتن کلیک میکنیم. خب الان کار ثبت نام تیکت انجام شد، ولی به همونم داره میگه که این سفارش زمانی قطعی و نهایی میشه که ما بریم اون لینکی که داخل ایمیل ها برامون فرستادن رو روش کلیک کنیم و تاییدش کنیم. حالا من میرم تو ایمیلم بهتون نشون میدم اون لینک رو هم. این ایمیلی هست که ارسال شده، کافه و بکندن پورتال بیت بشتت ینزی ایغن انتراگ. روش کلیک میکنم، در اینجا یک لینک آبی رنگ رو میبینیم، باید حتما روش کلیک کنیم. خب الان این ایمیلی بود که برای خانم من اومده بود، چون این تیکت رو خانمم برای خودش داشت خریداری میکرد، ولی همونطوری که دیدید با شماره حساب بانکی من این کارو کرد و بنابراین برای ایمیل من هم
یک لینک الان ارسال شده و اینجا داره میگه که این تیکت زمانی قراردادش نهایی میشه که صاحب حسابی هم که از حسابش قرار پول این تیکت کم بشه اون هم بره توی ایمیل خودش و روی اون لینک کلیک بکنه. خب من میرم ایمیل خودم رو هم باز میکنم. الان من تو ایمیل خودمم و دقیقا مشابه ایمیلی که برای خانمم فرستاده شده بود برای من هم فرستاده شده، روش کلیک میکنم و مقداری پایین تر میام و روی این لینک کلیک میکنم. الان دیگه تیکت به صورت قطعی و 100% خریداری شد و دیگه نمیگه که مثلا لینکی هست باید برید روش کلیک کنید یا چیز دیگه. مراحل کامل به اتمام رسید. و حالا یه ایمیل جدید هم دریافت کردیم که اون رو هم به شما نشون میدم. برای خانمم فرستاده شده. این ایمیل هست که بشته تیگونگ دویچلند تیکت هست. تایید میکنه که دویچلند تیکت شما خریداری شد. روش کلیک میکنم. بله، اینجا تایید میکنه که قرارداد دیگه منعقد شده و تیکت خریداری شده. و نکته مهم این هست که میگه ما چیپ کارت رو، اون تیکت کارتی رو، قبل از اینکه بخواد شروع تاریخ اعتبار تیکت برسه براتون از طریق پست میفرستیم. خب الان دیگه تیکت خریداری شده، همونطوری که نوشتم توی ویدیو 4-5 روز بعدش هم از طریق پست برای من ارسال شد. و الان میخوام به 3 تا موضوع بپردازم. یکی این هست که اگر این تیکت رو بخوایم کندیگون بکنیم باید چطور این کار رو انجام بدیم و اگر این تیکت رو گم کردیم چه اتفاقی میفته و در انتها هم اینکه چطور از مزایای این تیکت توی شهر کلن بتونیم استفاده کنیم که اول ویدیو گفتم میتونید مثلا دوچرخه رایگان برای 30 دقیقه استفاده کنید یا دوچرخه لاست انقاد برای 90 دقیقه در هفته. خب در ابتدا شروع میکنیم با کندیگون کردن. شما به 4 روش میتونید این کار رو انجام بدید. راحت ترینش اینه که اگر توی کلن هستید مراجعه کنید به دفاتر کافاوبه و کندیگونیتون رو به صورت کتبی بهشون تحویل بدید و کار تمام هست. راه بعدی این هست که میتونید بهشون ایمیل بزنید. آدرس ایمیل رو الان براتون نوشتم و دارید میبینیدش. توی متن کندیگونیتون خیلی مهم هست که چند تا نکته رو رعایت کنید. یکی این که شماره فرتقاکس نوما، شماره قرارداد رو باید حتما بنویسید. کارت نوما، شماره که روی کارت بلیت 49 یورویی نوشته شده. و فرتقاکس پارتنا، کسی که به عنوان فرتقاکس پارتنا این تیکت رو خریداری کرده. توی نامه‌ای که برای شما به همراه این بلیت 49 یورویی ارسال شده همه اینها نوشته شده. در بالای نامه اونجایی که عنوان نامه هست فرتقاکس نوما و کارت نوما هست. کارت نوما رو خود بلیت هم هست و پایین اون نامه سمت چپ هم نوشته که فرتقاکس پارتنا کی هست. باید همه اینها رو بنویسید، آدرستون رو بنویسید و از همه مهمتر این که از چه تاریخی میخواید این کندیگون مؤثر بشه. اگر شما میخواید کندیگون از 1/6 مؤثر باشه و دیگه از 1/6 مثلا بلیت نداشته باشید باید بنویسید که کندیگونیتون میخواید تا پایان ماه 5 دیگه انجام بشه. این متنی رو که من الان به شما نشون میدم میتونید این متن رو برای کندیگونیتون چه با ایمیل چه با نامه هر جوری که خواستید کندیگونی انجام بدید میتونید از این متن به عنوان پیش‌فرض استفاده کنید. جاهای خالیش رو فقط باید حتما پر بکنید. و روش بعدی از طریق پست میتونید به این آدرسی که الان دارید میبینید کندیگونیتون رو به صورت کتبی پست بکنید و باز هم میتونید از اون متنی که براتون قرار دادم استفاده کنید. و حالا نکته ای که مهمه اینه که شما وقتی تا پایان این ماه مثلا از تیکت دارید استفاده میکنید ولی از شروع ماه جدید دیگه میخواید که کندیگونگ انجام شده باشه، در اون ماهی که دیگه تیکت براتون معتبر نیست در اون ماه خیلی مهم هست که حد اکثر تا 10 روز که از آغاز ماه گذشته باشه، دیگه از 10 روز بیشتر نشه، شما باید حتما این اصل تیکت رو به دست شرکت کافاوبه برسونید. حالا یا حضوری بهشون مراجعه میکنید بهشون تحویل میدید یا اینکه از طریق پست براشون میفرستید. و اگر که با پست ارسال بکنید و این تیکت گم بشه مسئولیتش با خود شما هست، یعنی 10 یورو از شما هزینه این تیکت رو دریافت میکنن. و اگر هم که این تیکت از 10 رد بشه دیرتر به دستشون برسه باز هم این 10 یورو هزینه رو از شما میگیرن، یعنی فرض رو بر این میذارن که تیکت گم شده. و اما راه حل بعدی که خیلی ساده هم هست اینه که از طریق سایت کندیگونیتون رو انجام بدید. بعد از اینکه توی سایت کنسل کردید اما خب همونطور که گفتم اصل تیکت رو هم باز دوباره تو اون ماهی که تیکت اعتبار نداره تا 10 روز حد اکثر به دست شرکت کافاوبه برسونید. خب الان با هم دیگه میریم توی سایت مربوطه و کندیگونگ رو اونجا ببینیم به چه شکلی میتونیم انجام بدیم.
خب الان در سایت کافه هستیم، توی اون صفحه ای که باید برای کندیگونگ بلیت 49 یورویی واردش بشیم. در این صفحه میبینیم گزینه ای هست نوشته آب و کندیگن، باید روی این گزینه کلیک بکنیم و در صفحه بعد از ما میخواد که شماره قرارداد فرتخاکس نما رو وارد بکنیم. این شماره رو شما میتونید توی نامه ای که به همراه کارت بلیت 49 یورویی براتون ارسال شده در قسمت عنوان نامه که بالای نامه هستش، بالای اسمتون هست، اونجا این شماره رو پیدا بکنید. احتمالاً توی فایل های پی دی افی که ضمیمه ایمیل هایی هست که براتون ارسال شده هم بتونید این شماره رو پیدا بکنید. و شماره بعدی شماره خود کارت بلیت 49 یورویی هست که بهش چیپ کارت نوما میگن و یا کارت نوما هم گفته میشه. روی خود بلیت 49 یورویی این شماره رو نوشته کارت نوما. خیلی مهم هست که وقتی این شماره رو میخواید توی این قسمت وارد بکنید، این سه قسمت رو درست جدا جدا بنویسید. بین این شماره ها یک خط تیره هست و اون قسمت هایی که بین خط تیره ها هستن، هر کدوم از اونها یک قسمت به حساب میان. یعنی مثلا سه تا عدد اول این میشه قسمت اول که توی خونه اولی باید بنویسیدش، 10 تا عدد بعدی میشن قسمت دوم که اینجا نوشته میشن و یه عدد تک تنها هم در اینجا نوشته میشه. اگر غیر از این حالت بنویسید خطا میده و ازتون قبول نمیکنه. و در این قسمت هم باید آدرس ایمیل رو بنویسید. آدرس ایمیل کیو باید بدیم؟ آدرس ایمیل شخصی که به نام فرتخاکس پارتنا هستش، یعنی توی همون نامه‌ای که براتون ارسال شده به همراه بلیت 49 یورویی، در پایین اون نامه سمت چپ یه جایی میبینید که نوشته فرتخاکس پارتنا، اسم اون شخص رو نوشته که چه کسی طرف قرارداد این بلیت 49 یورویی هست. هر کس که طرف قرارداد این بلیت 49 یورویی هست و توی اون نامه به نام فرتخاکس پارتنا اسمش در این قسمت نوشته شده، باید آدرس ایمیل اون رو هم در اینجا بدید. و بعد هم میایم پایین تر و روی گزینه وایتات سور پوگوفونگ کلیک میکنیم و در این قسمت از ما میخواد که تاریخی که میخوایم این کندیگونگ از اون تاریخ مؤثر بشه و از اون به بعد دیگه ما بلیت 49 یورویی نداشته باشیم رو اینجا تعیین بکنیم. اگر روی این گزینه کلیک بکنم، تاریخهایی رو به ما نشون میده. الانی که من دارم این ویدیو رو ضبط میکنم 25/2023 هست. اولین تاریخی که من میتونم برای کندیگونگ تعیین کنم 31/5 هست. اگه این تاریخ رو تعیین کنم دیگه از 1/6 من پول از حسابم کم نمیشه و این بلیت رو دیگه نخواهم داشت. اگر 30/6 رو انتخاب کنم، برج 6 هم پول از حسابم کم میشه و من این تیکت رو خواهم داشت. از 1/7 دیگه پول از حسابم کم نمیشه و از اون تاریخ به بعد دیگه تیکت ندارم. و به همین ترتیب شما میتونید تاریخ ها رو تعیین کنید، هر تاریخی که دوست دارید. و اینجا هم یه دلیل میخواد که چرا میخواید کندیگونگ بکنید. اصلا مهم نیست که یه دلیل حتما انتخاب کنید، میتونید بذارید همین اون گوگوند بمونه یا اینکه کلیک بکنید و دلایلی رو انتخاب کنید. من میذارم همین اون گوگوند یعنی بی دلیل بمونه. و مقداری که پایین تر بیایم، یک اخطاری رو در اینجا گفته که خیلی مهمه. گفته که زمانی که شما کندیگونگ میکنید، یعنی روی این گزینه پایینی فربیندلیش کندیگن کلیک میکنید، اون موقع یک ایمیلی برای شما ارسال میشه که حتما باید برید طی 24 ساعت روی لینکی که توی اون ایمیل هست کلیک کنید تا کندیگونگتون قطعی و نهایی بشه، و الا اگر این کارو نکنید انگار که کندیگونگ نکردید. خب حالا من نمیخوام واقعا کندیگونگ کنم، بنابراین اینجا کلیک نمیکنم، ولی اگه شما قصد دارید واقعا کندیگونگ بکنید، باید روی این گزینه فربیندلیش کندیگن کلیک بکنید و بعدش هم ایمیلی که براتون ارسال میشه برید توی اون ایمیل روی لینک کلیک کنید و کندیگون نهایی میشه. خب الان به اون سوالی که وعده داده بودیم جواب بدم که اگر این بلیت رو گم کردیم باید چه کار بکنیم. در این صورت حتما فوراً به شرکت کافه او به اطلاع بدید، حالا یا با تلفن با این شماره که الان میبینید و یا با ایمیل به همون آدرس ایمیلی که برای کندیگونگ هم گفتم میتونید استفاده کنید، میتونید ایمیل بزنید و یا با نامه به همون آدرسی که برای کندیگونگ میشد استفاده کرد میتونید اطلاع بدید. و یا اینکه اگر دسترسی دارید به دفاتر کافه به حضوری بهشون اطلاع بدید که کارت رو گم کردید و اون موقع از شما 10 یورو هزینه میگیرن، کارت جدید به شما میدن
میتونید اگر فاصله دارید از دفاتر کافه بخواید که براتون این کارت رو پست بکنن، اما اگر بار دوم اتفاق بیفته و این کارت رو گم بکنید 20 یورو از شما هزینه میگیرن. و یه نکته مهم این هست که تو اون فاصله که شما این تیکت رو ندارید تا وقتی که تیکت جدید رو به دستتون برسونن، شما ممکن هست جریمه بشید اگر سوار اتوبوس و قطار و اینها بشید، و اون موقع باید زمانی که تیکت به دستتون رسید با اون تیکتتون مراجعه بکنید به دفاتری که دویچه بان داره برای این قضیه که اطلاع بدید، بگید من جریمه شدم ولی من تیکت داشتم، تیکت همراه هم نبوده. اون موقع 7 یورو فقط شما رو جریمه میکنن، اما اون جریمه 60 یورویی اصلی رو پاک میکنن. ولی به هر حال تا زمانی که بخواد تیکت جدید به دستتون برسه ممکن هست بارها هم جریمه بشید، پس مواظب این نکته باشید. و الان بریم سراغ این موضوع که چطور میتونیم از مزایای این تیکت مثل اون دوچرخه رایگان و ماشین‌های اجاره‌ای با 10% تخفیف استفاده بکنیم. من قصد ندارم توی این ویدیو اونها رو با جزئیات زیاد توضیح بدم، چون اگه خیلی دقیق درباره اونها بخوایم صحبت کنیم جا داره که من دقیق نرم افزارهاشو نصب کنم، مراحلش رو توضیح بدم و برم بعد بیرون توی خیابون واقعا از این دوچرخه‌ها استفاده کنم و نشون بدم که چطور میشه اینها رو قفلشون رو باز کرد و استفاده کرد. ولی الان قصد ندارم این کار رو انجام بدم، ویدیو خیلی طولانی میشه. فقط خیلی کوتاه میریم توی سایت خود کافه، یک قسمتی هست که توضیح داده چطور میشه از این مزایا استفاده کرد. به طور کلی من اون رو برای شما توضیح میدم. میام داخل خود سایت کافه، همون جایی که ما تونستیم در ابتدا تیکت 49 یورویی رو خریداری بکنیم. حالا نمیخوایم بلیت بخریم، فقط میخوایم این قضیه رو توضیح بدیم. یه مقداری میایم پایین‌تر، خودش در این قسمت هایم فورتایل در اینجا توضیح داده که شما میتونید از این مزایا بهره مند بشید و توضیح داده که چطور میتونید بهره مند بشید. مثلا در این قسمت اولش گفته که چطور میتونید از اون 30 دقیقه دوچرخه رایگان استفاده کنید. روش که کلیک بکنیم توضیحات کامل داده شده. گفته که شما باید برید وارد این سایت بشید، روی این لینک که کلیک بکنید وارد سایت میشید، اونجا باید ثبت نام بکنید، اطلاعاتتون رو بدید و رجیستریشن بشید، و توی قسمتی که نوشته پارت نا اونجا باید شماره بلیت 49 یورویتون که روی کارت نوشته شده، کارت نما رو وارد بکنید. بعد از اون نرم افزاری هست به نام نکست بایک اپ، این رو باید دانلود بکنید و با همون اطلاعاتی که توی اون سایت بالایی داخلش ثبت نام کرده بودید با همون اطلاعات ها داخل این نرم افزار نکست بایک اپ آنملدن کنید و وارد بشید. و الان همه چی آماده هست که میتونید برید دوچرخه هایی که تو سطح شهر هست مال کافه و برو پیدا بکنید و وقتی که میخواید از اون دوچرخه ها استفاده بکنید، در قسمت پشت اون دوچرخه یک سنسوری وجود داره که اونجا میتونه این کارت رو بخونه. برای اولین بار که میخواید دوچرخه بگیرید این کارت رو روی اون سنسور بذارید، کارت بلیت 49 یورویتون رو، تا اینکه این کارت متصل بشه به این سیستم مربوط به این دوچرخه ها. ولی دفعه های بعد دیگه لازم نیست حتما از این کارت استفاده بکنید برای این کار و میتونید از خود اپ و نرم افزار برای باز کردن قفل دوچرخه استفاده کنید. و مقداری که پایین تر بیایم باز سوال بعدی رو پاسخ داده که چطور میتونید از اون 90 دقیقه‌ای که برای لاست انقاط دوچرخه هایی که میتونه بار هم با خودش ببره یا دو تا بچه هم میشه تو اون قسمت گذاشت، از اونها چطور میشه استفاده کرد. این رو هم اگر روش کلیک بکنیم توضیحات کامل رو بهمون میده. گفته که روی این قسمت که نوشته هیا کلیک بکنید تا وارد یک سایتی بشید که اونجا میتونید برای کافه و بلاستنقاد ثبت نام بکنید. اونجا اطلاعاتتون رو وارد میکنید، چیزایی که خواسته رجیستریشن میشید، ثبت نام میشید. و بعدش یک نرم افزاری هست به نام Green Moves App، این رو باید دانلود بکنید. اگر از پلی استور میخواید دانلود کنید روی این میتونید کلیک بکنید، اگر از اپ استور میخواید کلیک بکنید روی این کلیک کنید و نصبش بکنید. و داخلش با آدرس ایمیل و پسوردی که قبلا برای ثبت نام توی این قسمت کافه و بلاستنقاد داده بودید با همون آدرس ایمیل و پسورد داخل این نرم افزار هم وارد بشید. و بعد حتما شما باید توی این نرم افزاره یک سالونگس میتل، یک روش پرداخت معین کنید. یک شماره حساب بانکیتون، ایبانتون رو باید بهش بدید. البته شما تا 90 دقیقه در هفته میتونید رایگان استفاده کنید، ولی این شماره حساب شما رو میخواد که اگر بیشتر از 90 دقیقه استفاده کردید بالاخره بتونه پولش رو از شما بگیره.
و نکته مهم این هست که تا 10 روز از زمانی که شما این کارا رو انجام میدید، این قضیه که بتونید 90 دقیقه رایگان رو استفاده کنید برای شما فراهم نمیشه. این 10 روز اول فعلا بلاک هست، اما بعدش این اتفاق آغاز میشه. اینکه چطور از این 90 دقیقه رایگان میتونید استفاده بکنید رو در این پایین توضیح داده. به این شکل هست که هر ماه یک موجودی 36 یورویی توی نرم افزار گرین مووز قرار داده میشه برای شما. این یک قبط کد داره، یک شماره تخفیف داره در حقیقت، که اون شماره رو شما باید بیاید و زمانی که میخواید لاستنقادی رو رزرو کنید، چون این دوچرخه ها رو نمیشه همینطوری رفت سوار شد، باید از قبل رزروشون کرد. توی مراحل رزرو کردن که توی این نرم افزار میخواید رزرو رو انجام بدید، شما باید بیاید و اون قبط کده و اون شماره تخفیفی که برای این 36 یورو برای شما قرار داده شده رو وارد بکنید. اینطوری شما برای یک ماه که بخواید هر هفته 90 دقیقه از این دوچرخه ها استفاده کنید که پولش کلن میشه 36 یورو، اون موقع شما این 36 یورو رو انگار تخفیف گرفتید و دارید توی موجودی حسابتون توی این نرم افزار. ولی اگر از 90 دقیقه بیشتر اون موقع بخواید در هر هفته استفاده کنید، پولش رو از اون حسابی که بهش وصل کردید برداشت میکنه. و این 36 یورو هم هر ماه دوباره تمدید میشه، یه گودهبن 36 یورویی دیگه توی این نرم افزار برای شما آزاد میشه. ولی خود شما باید برید و حتما اون 36 یوروی بعدی هم نگاه کنید ببینید قبط کده و کد تخفیفش چند هست، و توی اولین رزرو لاستنقادی که توی ماه جدید میخواید انجام بدید باید اون قبط کده رو وارد کنید و آین لوزنش کنید تا اینکه بتونید توی ماه جدید هم دوباره از این تخفیف ها بهرمند بشید. و الا اگر خودتون نرید و اون قبط کده رو پیدا نکنید و آین لوزنش نکنید موقعی که میخواید لاستنقاد رو رزرو کنید، اینطور نیست که اتوماتیک این برای شما اکتیو بشه و فعال بشه. خود شما باید هر ماه برید و این کار رو توی نرم افزار انجام بدید برای هر ماه. و سوال بعدی هم این که ما چطور میتونیم از مزایای کامبیو کار شیرینگ استفاده کنیم. این اتومبیل هایی که در سطح شهر کلن هستن برای اجاره، روی این هم اگر کلیک کنیم باز توضیحات کامل رو برامون میاره. باید در ابتدا اینجا کلیک بکنیم و به صورت آنلاین رجیستریشن کنیم و ثبت نام بکنیم، و بعد از ما یه سری مدارکی رو میخواد، احتمالاً مثلا گواهی نامه یا مدارک شناسایی، چیزایی که از ما میخواد. اینها رو باید حتما بریم و داخل کامبیو وبسایت، داخل سایت کامبیو و یا داخل یکی از کوندنسنترهای کافاوبه، خدمات مشتریان کافاوبه، حضوری مراجعه بکنیم. یا خود کامبیو هم فرتریپس اشتله هایی داره، یک ساختمونایی داره، دفاتری داره که میشه حضوری مراجعه کرد، به اونها مراجعه بکنیم و ما اونجا بتونیم مدارکمون رو براشون اثبات بکنیم که اصله و همه چیز اوکیه. و مرحله بعد این هست که ما باید یک قرارداد حتما با کامبیو منعقد کنیم و این قرارداد رو میتونیم توی کافاوبه کوندنسنتا، دفاتر خدمات مشتریان کافاوبه و یا اون دفاتری که خود کامبیو داره بریم و امضا بکنیم. یعنی نیاز به مراجعه حضوری بهشون هست. و بعدش یک نرم افزاری داره این کامبیو به نام کامبیو اپ، هم برای اندروید داره هم برای آی او اس، که باید اون رو نصب بکنید و بعد میتونید از طریق اون پیدا بکنید که کجا این ماشین ها الان هستن نزدیکتون و بعد میتونید اون رو رزرو بکنید و دیگه میرید ازش استفاده میکنید و پولش هم از حساب بانکی که بهش وصل کردید کسر میشه. خب دوستان، این ویدیو هم به پایان رسید. از اینکه تا اینجا با من همراه بودید و این ویدیو رو تماشا کردید ازتون خیلی متشکرم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگر اینطور بوده خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید، با دوستانتون هم به اشتراک بگذارید. اگر که عضو کانال یوتیوب خودتون نیستید عضو بشید، بسیار باعث افتخار بنده هست، ازتون ممنون میشم. و نظرات ارزشمندتون رو میتونید در قسمت کامنت های زیر ویدیو بنویسید، از اونها حتما استفاده میکنم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.